سلام، امروز قراره تو این بررسی فراتر از تیترهای خبری تکراری و اخبار روزمره قدم بذاریم. میخوایم بریم سراغ تاریخ 50,000 ساله، سرزمینی که خیلیا بهش میگن چهارراه جهان. حالا شما شاید بپرسید چرا درک این تاریخ طولانی اینقدر مهمه؟ خب چون اگه بخواید ژئوپلیتیک دنیای امروز رو درک کنید، باید نقطه‌ای رو بشناسید که تمدن‌ها برای هزاران سال توش با هم روبرو شدن، جنگیدن و تجارت کردن. این داستانیه که واقعاً میتونه نگاه ما رو به کل تاریخ بشر تغییر بده. بزن بریم. خب اول از همه بیایید به این استعاره بی‌نظیر از علامه اقبال لاهوری نگاه کنیم. این شعر دقیقاً چارچوب بحث امروز ماست. ببینید کار یک قلب چیه؟ پمپاژ خون و حیات، درسته؟ این سرزمین هم دقیقاً همین کار رو با تجارت و فرهنگ تو مسیر جاده ابریشم انجام داده. اما خب میدونیم که قلب به همون اندازه هم آسیب پذیره. این منطقه تو طول تاریخ بزرگترین امپراتوری ها رو به خودش جذب کرده و از عمیق‌ترین زخم‌های دوران مدرن جون سالم به در برده. این تضاد بین سرزندگی و آسیب پذیری دقیقاً همون چیزیه که امروز می‌خوایم زیر ذره بین ببریم. برای اینکه بتونیم این تاریخ، جغرافیا و اقتصاد پیچیده رو راحت‌تر هضم کنیم، بحثمون رو تو 5 تا بخش جلو میبریم. اول قلب آسیا، بعد مهد تمدن، گورستان امپراتوری‌ها، دوران مدرن و در نهایت ثروت‌های عظیم و دست نخورده این کشور. بسیار خوب، بخش اول، قلب آسیا. بیایید ببینیم این سرزمین از نظر جغرافیایی دقیقاً کجاست و چه تضادهایی داره. جالبه بدونید این گستره پهناور در گذشته با نام‌هایی مثل آریانا و خراسان هم شناخته میشد، اما نام مدرن افغانستان در سال 1923 تو قانون اساسی زمان شاه امان‌الله رسمیت پیدا کرد. ما داریم در مورد 41مین کشور پهناور دنیا با بیش از 652,000 کیلومتر مربع مساحت صحبت می‌کنیم. کشوری که کاملاً محصور در خشکیه و میدونید این محصور بودن فقط یه واقعیت جغرافیایی ساده نیست. معنیش اینه که برای انتقال کالا از شرق به غرب یا شمال به جنوب آسیا عملاً هیچ راهی جز عبور فیزیکی از این مرزها وجود نداره. همین یک نکته سرنوشت این سرزمین رو به عنوان یک چهارراه تاریخی رقم زده. جغرافیا یا همون فیزیک این قلب پر از تضادهای عجیبه. از یک طرف کوههای به شدت سرد و پوشیده از برف هندوکش رو داریم با قله‌هایی مثل نوشاخ که ارتفاعش به بیش از 7400 متر میرسه. از طرف دیگه بیابان‌های شنی و به شدت داغ حوزه سیستان، اما یه چالش بزرگ این وسط هست. رشته کوههای هندوکش مثل یه مخزن عظیم از یخچال‌های طبیعی هستن، ولی به خاطر شکل و شیب زمین توی منطقه 2/3 این آب‌های حیاتی خیلی سریع از مرزها خارج میشن و به کشورهای همسایه میریزن. همین مسئله تو طول تاریخ یه چالش همیشگی برای کشاورزی و بقا تو این منطقه بوده. میرسیم به بخش دوم، مهد تمدن. حالا میخوایم از جغرافیا فاصله بگیریم و بریم سراغ تاریخ حیرت انگیز حضور انسان توی منطقه. فقط اینو تصور کنید، 50,000 سال پیش. باستانشناس‌ها بقایای انسان‌های نئاندرتال رو با همچین قدمت دیوانه کننده‌ای تو منطقه‌ای به اسم دره کور پیدا کردن. حتی از اون جالبتر، ابزارهای سنگی 20,000 ساله‌ای تو منطقه آگ کوپرک کشف شده که اصلا شبیه چند تا تیکه سنگ ساده نیستن. این ابزارها اونقدر دقیق و با مهارت تراشیده شدن که باستانشناس‌ها به سازندگانشون لقب میکلانجل‌های دوره پارین سنگی رو دادن. این یعنی هزاران سال قبل از شروع تاریخ مکتوب بشر، سطح خارق‌العاده‌ای از هوش و هنر تو این منطقه وجود داشته. حالا بیایم جلوتر. حدود 2500 سال قبل از میلاد مسیح. تو اون زمان سنگ لاجورد، همون سنگ‌های آبی رنگ و درخشان، از کوه‌های بدبخشان استخراج می‌شد و دست به دست می‌رسید به پادشاهان بین النهرین و حتی فراعنه مصر باستان مثل توت‌عنخ‌آمون. یه لحظه به این قضیه فکر کنید. چه لوجستیک خیره کننده‌ای. جابجا کردن این سنگ‌های سنگین تو مسافت‌های چند هزار کیلومتری، اونم از وسط کوه‌ها و بیابان‌ها، بدون هیچ کدوم از امکانات حمل و نقل امروزی. این قطعاً ثابت می‌کنه که اجداد مردمان این منطقه هزاران سال پیش داشتن یه شبکه تجاری جهانی و فوق‌العاده پیچیده رو مدیریت می‌کردن. بخش سوم، گورستان امپراتوری‌ها، همون جایی که فتوحات نظامی بزرگ و فرهنگ‌های مختلف شاخ به شاخ شدن. خب، طبیعیه که یه قلب جغرافیایی با این موقعیت استراتژیک
مثل آهنربا بزرگترین ارتش‌های تاریخ رو به خودش جذب کنه. فقط به این تایملاین نگاه کنید. سال 550 قبل از میلاد، کوروش کبیر بخش مهمی از جاده شاهی رو دقیقاً از همینجا عبور داد. بعد سال 330 قبل از میلاد اسکندر مقدونی وارد شد و شهرهایی مثل اسکندریه آریانا رو ساخت که همون هرات امروزیه. بعدش موجهای فرهنگی عمیقی رو می‌بینیم. امپراتوری کوشانی تو قرن اول میلادی آیین بودا رو گسترش داد و غزنویان تو قرن 11 یه رنسانس بزرگ اسلامی تو علم و هنر به پا کردن. و در نهایت موج ویرانگر سال 1219 میلادی از راه رسید. حمله مغول‌ها به رهبری چنگیزخان که ویرانی بی سابقه‌ای به بار آورد و مسیر تاریخ این منطقه رو به کل تغییر داد. میریم سراغ بخش چهارم، دوران مدرن. دورانی که از یه رقابت استعماری به اسم بازی بزرگ شروع میشه و میرسه به زمان حال. پایه‌های دولت مدرنی که امروز میشناسیم تو سال 1747 توسط احمدشاه دورانی گذاشته شد. اما یه نکته کلیدی اینجاست. این کشور تبدیل شد به یه دولت حائل. یعنی چی؟ یعنی تو قرن 19 و اوایل قرن 20 دو تا ابرقدرت اون زمان، امپراتوری بریتانیا تو هند و روسیه تو شمال، از این جغرافیای کوهستانی استفاده کردن تا بین خودشون یه فاصله امن نگه دارن. این رقابت به بازی بزرگ معروف شد و مرزهای این کشور عملاً توسط امپراتوری‌هایی کشیده شد که نمی‌خواستند با هم تماس مستقیم داشته باشن. این موقعیت ژئوپلیتیک باعث اتفاقات زیادی تو دهه‌های بعد شد. از جنگ با شوروی تو سال 1979 تا یه دوره 20 ساله از جمهوری با حضور آمریکا و ناتو که از سال 2001 شروع شد. و در امتداد همین تغییرات تاریخی پی در پی، آگوست سال 2021 یه نقطه عطف دیگه بود. همزمان با خروج نیروهای آمریکا و ناتو، سیستم جمهوری فروپاشید. طالبان دوباره کنترل کشور رو به دست گرفتن و امارت اسلامی افغانستان رو به رهبری هبت‌الله آخوندزاده تأسیس کردند. با این اتفاق قانون اساسی قبلی به حالت تعلیق در اومد و به 2 دهه جنگ پایان داده شد. و دنیا دوباره شاهد این بود که چطور این دولت حائل مرکزی وارد یه واقعیت سیاسی کاملاً جدید میشه و نقشه منطقه رو بازطراحی میکنه. و حالا بخش پنجم و آخر، ثروت‌ها و منابع دست نخورده. بیایید نگاهی بندازیم به اقتصادی که منتظره تا شکوفا بشه. 3 تریلیون دلار. یه لحظه مکث کنید تا بزرگی این عدد رو هضم کنیم. این رقم ارزش تخمینی مواد معدنی زیرزمینی افغانستانه. داریم درباره یک گنجینه عظیم و دست نخورده از مس، طلا، زغالسنگ و لیتیوم صحبت می‌کنیم. یعنی دقیقاً همون موادی که تکنولوژی دنیای امروز بدون اونا فلج میشه. اما حالا این ثروت دیوانه کننده رو بذارید کنار واقعیت روی زمین. سرانه تولید ناخالص داخلی در حال حاضر فقط حدود 493 دلار در ساله. این یه تضاد و پارادوکس عجیبه. سرزمینی به شدت ثروتمند زیر پای مردمی که با محدودیت‌های شدید اقتصادی دست و پنجه نرم می‌کنن. این آمار کاملاً وضعیت امروز رو نشون میده. اقتصاد کشور الان به شدت روی بخش خدمات با 56% و کشاورزی با 27% میچرخه. در مقابل سهم صنعت فقط حدود 15%. خب این نشون دهندگی یه آسیب پذیری بزرگه. اتکای زیاد به کشاورزی تو سرزمینی که همین چند دقیقه پیش گفتیم مدیریت آب توش به خاطر شیب کوه‌ها چقدر سخته و مدام درگیر خشکسالیه، ریسک خیلی بالایی داره. در حالی که اون پتانسیل 3 تریلیون دلاری بخش صنعت و معدن تقریباً دست نخورده باقی مونده. البته ثروت این کشور فقط تو اعماق زمین نیست. محصولات کشاورزی افغانستان واقعاً داستان امید و کیفیته. میدونستید این کشور به تنهایی 4.3% از کل زعفران جهان رو تولید میکنه و رتبه دوم رو تو دنیا داره؟ این طلای سرخ در کنار انار و انگور کلاس جهانیش پتانسیل خیلی بزرگی داره. این صادرات پرسود میتونن یه جایگزین اقتصادی عالی برای تجارت تاریخی تریاک باشن و نشون میدن که این زمین و مردمش حتی تو سخت‌ترین شرایط اقلیمی چه محصولات شگفت‌انگیزی میتونن پرورش بدن. خب در پایان این بررسی دوباره یاد همون استعاره علامه اقبال میافتیم. با وجود همچین ثروت زیرزمینی عظیمی و یه موقعیت استراتژیک که به طور طبیعی مسیر تجارت منطقه رو به هم وصل میکنه، فصل بعدی برای قلب آسیا چطور نوشته میشه؟
آیا این قلب بالاخره میتونه با استفاده از منابع بی‌نظیرش تو این عصر جدید ارتباطات رفاه و توسعه رو پمپاژ کنه؟ وزن 50,000 سال تاریخ الان دقیقاً روی همین لحظه سنگینی میکنه. خیلی ممنون که تو این کاوش همراه ما بودید. همیشه کنجکاو بمونید.